خار خندید و به گل گفت سلام. خار خندید و به گل گفت سلام و جوابی نشنید. خار رنجید ولی هیچ نگفت. ساعتی چند گذشت، دست بیرحمی نزدیک آمد. گل سراسیمه ز وحشت افسرد، لیک آن خار در آن دست خلید و گل از مرگ رهید. صبح فردا که رسید، خار با شبنمی از خواب پرید. گل صمیمانه به او گفت سلام. گل اگر خار نداشت، دل اگر بی غم بود، اگر از بهر کبوتر قفسی تنگ نبود، زندگی عشق، اسارت، قهر و آشتی همه بی معنا بود.